سعدی شیرازی، مهمترین شاعر پارسیگوی که به عنوان اولین منتقد اجتماعی در اروپا معروف شد، اما در داخل ایران به خاطر تمایلات همجنسگرایانش مورد اتهام ابتذال اخلاقی قرار گرفت. شیخ ارجل که بعد از قتل یک برهمن 30 سال در جهان چرخید و تجربیاتش رو تو 2 کتاب بوستان و گلستان به نظم و نثر درآورد. استاد سخنی که کارنو ریاضیدان فرانسوی به افتخارش اسم فرزندانش رو سعدی میذاشت. امروز 1 اردیبهشت سالروز آغاز نگارش گلستان سعدیه که به روز بزرگداشت سعدی معروفه. نام اصلی سعدی ابو محمد مشرف الدین مصلح ابن عبدالله ابن مشرف است و تخلصش سعدیه که به خاطر ارادتی بوده که به حاکم فارس سعد ابن ابوبکر سعد ابن زنگی داشته. سعدی در حدود سال 585 خورشیدی تو شیراز متولد شد و نام پدر بزرگش یعنی مصلح رو بر روش گذاشتن. پدر سعدی تو 12 سالگیش میمیره و سعدی تحت تربیت پدر بزرگ مادریش مسعود ابن مصلح الفارسی قرار میگیره. به روایت قطب الدین شیرازی دانشمند و فیلسوف معروف دایی سعدی بوده و از اون علوم زیادی رو یاد گرفته بوده. بعد از حملات مکرر خوارزمشاهیان و بعدش مغولان، سعدی شیراز رو به مقصد بغداد ترک میکنه و تو سال 601 خورشیدی در حدود 16 سالگی به مدرسه نظامیه بغداد میره. مدرسه نظامیه بغداد به دستور خواجه نظام الملک طوسی وزیر معروف سلجوقی‌ها تأسیس شده بود و علومش بر اساس مذهب شافعی و اشعری بود. سعدی تحت تاثیر این افکار بسیار تقدیرگرا بود و افتادن حتی یک برگ از درخت رو به اراده خدا میدونست. همچنین سعدی معتقد بود خوبی و بدی تو ذات انسان سرشته شده و قابل تغییر نیست. علاوه بر این سعدی به دلیل ارتباط با اساتیدی چون شهاب الدین سهروردی با عرفان و تصوف هم آشنا بود. اما علت شهرت سعدی نه به خاطر افکار مذهبی و نه به خاطر افکار عرفانیشه، بلکه صرفاً به خاطر پندهای اخلاقیه. سعدی بعد از اتمام درسش شروع به جهانگردی میکنه که به گفته خودش 30 سال طول میکشه. ابتدا به هندوستان میره و تو بتخانه سومنات مردم رو میبینه که به درگاه بتی دعا میکنن که هر صبح دستش رو برای پرستش خدا بالا میاره. سعدی متوجه میشه که درون بت برهمنی مخفی شده و با کشیدن ریسمان دست بت رو حرکت میده. برهمن هم میفهمه که سعدی از رازش باخبر شده. سعدی به خاطر ترس از جانش برهمن رو میکشه و به یمن و حجاز فرار میکنه و بعدش هم به دمشق میره که در اونجا به دلیل اختلافاتش با دوستاش سر به بیابون میذاره. اما اسیر رو تو طرابلس به کار اجباری گمارده میشه. در هنگام اسارتش آشنای اونو میبینه و سعدی رو میخره و آزاد میکنه. البته امروزه خیلی از سعدی شناسا میگن که این مطالب برای خود سعدی اتفاق نیفتاده و حاصل تخیلات سعدیه. در هر صورت سعدی بعد از جهانگردی 30 ساله‌اش به شیراز برمیگرده و تو سال 635 خورشیدی در حالی که تقریبا 50 سال داشته در خانقاهی ساکن میشه و شروع به سرایش بوستان میکنه. در اون زمان حاکم فارس فردی به نام ابوبکر ابن سعد زنگی بود که به خاطر درایتش تو برخورد با مغولا فارس رو از تاخت و تاز مغولا نجات داده بود و تو دورانش این مناطق امن و آباد بود. سعدی در وصف این حاکم میگه که گر التفات خداوندیش بیاراید نگارخانه چینی یا نقش ارتنگیز، امید هست که روی ملال در نکشد از این سخن که گلستان جای دلتنگیز، علل خصوص که دیباچه همایونش به نام سعد ابوبکر سعد بن زنگی است. و بوستان رو هم به این حاکم تقدیم میکنه. بوستان به نظم نوشته شده و 4000 بیت تو 10 باب در قالب مثنوی داره. محتویاتش هم اخلاقی و آموزشیه که موضوعاتش عدل، احسان، عشق، تواضع، رضا، ذکر، تربیت، شکر، توبه و مناجاته. بعد از سرایش بوستان سعدی با این فکر عمر خودش رو به بطالت گذرونده افسردگی کوتاه مدتی میگیره. اما یکی از دوستاش دوباره سعدی رو تشویق به نوشتن میکنه و سعدی نگارش گلستان رو در 1 اردیبهشت آغاز میکنه و در عرض کمتر از 6 ماه گلستان رو تموم میکنه که این نشانه نبوغ سرشار سعدیه. گلستان 8 فصله که شامل سیرت پادشاهان، اخلاق درویشان، فضیلت قناعت،
فواید خاموشی، عشق و جوانی، ضعف و پیری، تاثیر تربیت و آداب صحبته. گلستان یکی از تاثیرگذارترین کتاب‌های نثر ادبیات فارسیه و جزو اولین کتاباییه که توی ایران با ماشین چاپ شد. این کتاب تو سال 1824 در تبریز منتشر شد. سومین کتاب سعدی هم غزلیات سعدیه که حدود 700 غزل با محتوای عاشقانه و عارفانه داره. سعدی بعد از نگارش کتاباش بسیار مشهور شد و چه در زمان حیاتش چه بعد از اون تو هر جایی که زبان فارسی بود نام سعدی هم به همراهش بود و علت شهرت زیادش هم این بود که کتاباش اولا دارای دایره واژگان زیادیه، دوما سعدی از واژگان سخت استفاده نکرده، سوما متنش ایجاز داره، یعنی منظورش رو توی کوتاه‌ترین حالت ممکن رسونده و از درازگویی و زیادگویی پرهیز کرده. سعدی تو سال 669 خورشیدی در سن حدود 84 سالگی در خانقاهی که اواخر عمرش رو در اون میگذرون درگذشت. بقعه سعدی تو سال 968 خورشیدی به دستور یعقوب ذوالنور حاکم فارس تخریب شد. اما بعدها به دستور کریم خان زند یک ساختمان آجوری روش ساخته شد که به مرور زمان تخریب شد تا دوران پهلوی. تو سال 1327 در دوران محمد رضا شاه سعدیه با هزینه 980,000 تومان ساخته شد و در روز 11 اردیبهشت سال 31 با حضور محمد رضا پهلوی و پروفسور حسابی افتتاح شد. این مجسمه بزرگم که در نزدیکی دروازه اصفهان قرار داده شده به دست ابوالحسن صدیقی مجسمه ساز برجسته ایرانی ساخته شد. این مجسمه 3 متر ارتفاع داره و 1.5 سال ساختش به طول انجامید. تا اینجا درباره زندگی سعدی صحبت کردیم، اما چیزی که درباره سعدی زیاد شنیدیم یا خوندیم موضوع همجنسگرایی سعدی بوده و اینکه آیا واقعا تمایل به جنس مرد داشته و آیا این تمایل در اون دوران چیز عادی بوده. طبق اشعار سعدی شاهد باز بوده، یعنی به پسران نوجوان علاقه من بوده و علنا اینو تو شعراش آورده. نام سعدی همه جا رفت به شاهد بازی و این نه عیب است که در مذهب ما تحسین است. در جای دیگه هم از ریش در آوردن پسران جوان میناله و میگه آن روز که خط شاهدت بود صاحب نظر از نظر براندی و امروز بیا آمدی به صلح کش فتحه و ضمه برنشاندی. یا تو این غزل که میبینید از ظاهر یک پسر تعریف میکنه. اما این علاقه به جنس مرد از کجا وارد ادبیات ما شده و تاریخچش چی بوده؟ دکتر سیروس شمیسا تو کتاب شاهدبازی در ادبیات فارسی که موضوعش معشوق مذکر در تاریخ ایران و ادبیات فارسیه در این باره صحبت کرد. دکتر شمیسا تو این کتاب میگه که اثری از همجنسگرایی توی ایران باستان یا حتی بعد از حمله اعراب به ایران دیده نمیشه. اما بعد از نفوذ ترکان تو دربار سامانیان و بعدش حکومت ترکانی مثل غزنویان و سلجوقیان شاهدبازی وارد ایران میشه و مشهورترین مورد هم عشق سلطان محمود به غلامش ایاز بوده. این تمایل در دوران سلجوقیان، خوارزمشاهیان، حکومت اسماعیلیه، تیموریان، صفویان و حتی قاجار هم ادامه پیدا میکنه. در نتیجه بازتاب این فرهنگ توی جامعه هم بوده و اشعار بسیاری از بزرگان مثل حافظ و سعدی هم عشق به یک مرد رو نشون میده و واژه‌های پسر، مرد، خط اوزار و سبزه ریش و غیره که وصف معشوق مرده در اشعار برخی از شاعران به چشم میخوره. در واقع مسئله معشوق مؤنث کاملا یه مسئله جدیده و مربوط به ادبیات معاصره. اما این موضوع باعث نمیشه که قضاوت منفی نسبت به این شاعران داشته باشیم و باید بدونیم که مردم هر دورانی تحت تاثیر فرهنگی قرار دارن که حاکمان در اون رواج میدن. به طور کلی اما سعدی فردی بوده که در ادبیات ایران و جهان موثر بوده و امروزه از بسیاری از جملات و اشعار سعدی در زبان روزمره‌مون استفاده می‌کنیم. مثلا مشک آن است که خود ببوید نه آنکه عطار بگوید، ترسم نرسی به کعبه ای اعرابی کین ره که تو میروی به ترکستان است، ادب از که آموختی از بی‌ادبان و خیلی از جملات محاوره‌ای دیگه. علاوه بر این بسیاری از شاعران و نویسندگان معاصر مثل پروین اعتصامی، محمود دولت‌آبادی، علی جمالزاده و غیره هم متأثر از زبان سعدی بودن. اما تأثیر سعدی فقط بر پارسی زبانا نبوده. سعدی نخستین شاعر ایرانیه که اشعارش به زبانهای اروپایی ترجمه شده و
تحسین بزرگانی چون ولتر، ویکتور هوگو، آندره ژید، گوته، پوشکین و غیره رو برانگیخته. آثار سعدی تو سال 1634 به فرانسوی، در سال 1651 به زبان لاتین، 1654 به زبان آلمانی و در سال 1774 به زبان انگلیسی ترجمه شد و همین سبب نفوذ جهانبینی سعدی به جهان غرب شد. اما سعدی فقط بین نویسندگان و شاعران اروپایی شهرت نداره. لازار کارنو، ریاضیدان فرانسوی، به قدری به سعدی علاقه داشت که نام میانی فرزندانش رو سعدی میذاشت. نیکولا سعدی کارنو پسرش و ماری فرانسوا سعدی کارنو نوه اون بودن که به افتخار سعدی نامگذاری شدن.